سلام علیکم، چطوری؟ سلام چطورین؟ خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. یه ویدیو داریم اصلا باورت میشه؟ باورم میشه. وقتی اصلا میخوام بگم ویدیو دومین سالگرد ازدواجمون مهاجرتمونه. به سلامتی با کی ازدواج کردین؟ مهاجرتمونه خودم هم باورم نمیشه. بعد از 2.5 سال انتظار بالاخره ما هم رفتنی شدیم. یه دلیل برای من بیار که بمونم ایرج. احساس میکنم ایرج دیگه باید برم. از اینجا کلن برم ایرج. یه جای دور برم. یه جای خیلی دوری برم. با اینکه این همه درس خوندم با اینکه این همه اینجا تلاش کردم آره دیگه رفتن چیز سختیه. من چیکار باید بکنم؟ من همه تلاشمو کردم ایرج. من همه کار کردم. من الان احساس میکنم که برم بهتره. چون یه حال آشوبیه تو دلم. آره یه حال شکه، یه حال بین رفتن و نرفتن ایرج. دومین سالگرد مهاجرت. وقتی مهاجرت کردیم کسایی که 2 سال 3 سال اینا اینجا بودن میگفتن 2 سال اینجا، الان دیگه خیلی جا افتادیم. وای چقدر خوب 2 سال چرا بس اینجا. ما خیلی جا نیفتادیم؟ خوش به حالتون که 2 سال پیش اومدیم. ما تازه اومدیم، مثلا همش فکر می‌کردم مسابقه است، ما جامون بقیه از ما جلوترن. 2 سال گذشت. چطور گذشت؟ سخت بود. واقعا نمیتونم بگم آسون بود، سخت بود، ولی من سختی دوست دارم. نمیدونم، مریضم، واقعا مریضم. ولی من اینو مطمئنم که اگه این 2 سال ایران بودیم سخت‌تر بود. مخصوصا این اصلا شک نکن. مخصوصا این 2 سالی که این اتفاقای عجیب غریب تو ایران افتاد، اگه ما بودیم که قاعدتا مرده بودیم واقعا. تا الان 2 سال 2 بار جنگ شد. یه بار 12 روزه و شما و خانواده هامون اون سری اول 3-4 ماه نبودن، این سری هم 5-6 ماه تقریبا نبودن و واقعا اگر ایران بودیم خیلی بهمون سخت‌تر میگذشت و معلوم نبود عاقبت ما الان چی بود. تو زندان بودیم، مرده بودیم، خدا میدونه که چه حال. دیوونه شده بودیم، کم دیوونه رو شده بودیم. حالا نمیگم اونایی که تو ایران الان دیوونه شدن، ولی واقعا بالاخره فشار روانی بسیار زیادی به همه کسایی که تو ایرانن اومد و خواهد اومد و اومده. دیدی مثلا میگن عمر خیلی کوتاهه. وای الان من 35 سالم شد، چقدر 35 سال زود گذشت. مثلا کسایی که ازدواج کردن مثل من و تو روزی که هم دیگه رو دیدیم. من پریروز یه عکس واسه پگا فرستادم، نوشتم این 7 سال پیش بود. واقعا من با تو کی 7 سال دوستم؟ 7 سال 2 سالشو دوست بودیم، 5 سال ازدواج کردیم. من اصلا همیشه با تو دوستم. هیچ وقت من با تو ازدواج دائمی نمیشی. هیچ حالا همه اینا رو به کنار، ولی مهاجرت خیلی زودتر از بقیه چیزا میگذره، خیلی زودتر، به خاطر اینکه 1001 اتفاقو باید رقم بزنی. هر روز برات یه داستان جدیده. هر روز یک ورق جدید در صفحه کمپارگیت باز. توی مهاجرت خیلی بیشتر زود میگذره، به خاطر اینکه خیلی کارا باید انجام بدی. هر روز داری دنبال کار میگردی، دنبال خونه میگردی، میخوای جا بیفتی. چالش‌ها جدیدن. نگاه این یه بچه‌ای که تازه مثلا از 14 صبح به راه رفتن افتاده، هر چیزی واسش جدیده. توی مهاجرت هم واقعا همینه. یعنی تو همه چی، حتی از طرز رانندگی، مخصوصا تو استرالیا که اصلا از چپ و راست خیابون هم دیگه حتی فرق داره. همه چی فرق داره و این فرق داشتن باعث میشه که تو حتی وقت نکنی به این که مهاجرت کردی فکر کنی. فقط میخوای یاد بگیری. آره فقط میخوای سروایو کنی، زنده بمونی. از خرید سوپرمارکت تا حساب بانکی، تا چه موبایلی بگیری، تا آیدی کارتایی که احتیاج داری، تا مدارکی ترجمه کنی، کار پیدا کنی، تا رزومه آماده کنی، تا دنبال خونه بگردی، سر سال دنبال خونه بعدی بگردی، خیلی سریع میگذره، واقعا سریع میگذره. و از من به شما نصیحت، اگه تازه مهاجرت کردین، اگه میخواین مهاجرت کنید، در شرف مهاجرتین یا حتی به مهاجرت فکر میکنین، به خودتون زمان بدین. چون که این هر چقدر شما به خودتون فشار بیارین که مثلا آقا این چه کاری بود که من کردم، نکنه من مهاجرت کنم بدبخشم، نکنه بقیه از من جلو بزنن، هر چقدر شما خودتون رو بیشتر تحت فشار بذارین، مهاجرت هم بیشتر به شما فشار میاره. واقعا این که به خودتون زمان بدین در مهاجرت خیلی چیز مهمیه، وگرنه زیر بار مهاجرت تیکه و پاره میشید.
خب ما الان 2 سال تقریبا یکی چند روز دیگه 2 سالمون کامل میشه که توی استرالیا هستیم. بچه‌هایی که اولین بار من هنوز در کف اون 7 سالم. 2 سال چیه؟ پاره شدم، یعنی اصلا پوست و استخون شدم توی این 7 سال. بچه‌هایی که ما رو میشناسن، ما عین این 2 سال از روزی که رسیدیم شروع کردیم برای شما بلاگ گذاشتن از تمام پروسه های مهاجرت و شما با ما زندگی کردین و ما رو گاهن بیشتر از خودمون میشناسین، چون کسی از بیرون نگاه میکنی بیشتر میشناسیش، همه چی رو مانیتور میکنی. ولی کسایی که اولین بار ما رو میبینن، با کانال ما تازه آشنا شدن، باید بگیم که من و پدرام 2 سال اومدیم تو استرالیا، ویزای اسکیل ورکر گرفتیم که تو استرالیا به همه میدن. ویزاهای مختلفی هست، به همه که نمیدن. نه، اونایی که واجد شرایط این داستان هستن میدن. من به عنوان پارتنر پدرام چون الان مثلا همون ویزایی که میگی به همه میدن، حداقل از وقتی که تصمیم بگیری تا وقتی ویزات بیاد 5 سال طول میکشه. آره، مثلا منظورم اینه که کسایی که حالا یه لیست مشاغل استرالیاست، اگر تو اون مشاغل شما باشین و سابقه کاری داشته باشین، یه سری پروسه ها رو برین جلو میاین و حالا تحصیلی و اینا هم میان استرالیا کار ندارن. حالا به زودی من میخوام یه ویدیو در مورد این که بهترین راه مهاجرت به استرالیا چیه و چه راهایی برای مهاجرت به استرالیا هست یه ویدیو بگیرم، ولی فعلا زمانشو ندارم، ولی انجام میدم، قول میدم. به طور کلی بهتون توضیح بدم. ما پدرام توی استرالیا خانواده‌شو داره، برادراش هستن، پدر مادرش هستن و خب برادراش طوری دارم عشق منو داره در واقع. خب ما ماهای اول بچه‌ها میدونم ما پیش خانواده پدرام بودیم، چند وقتی پیش اونا بودیم، همیشه آخر هفته با همیم، دوستای اونا دوستای ما شدن. یعنی وقتی رسیدیم تو مهمونی‌های بچه‌ها بودیم، جاریان بودن، جاریای خیلی خوبی دارم، من واقعا میگم خیلی مثل خواهر بر من میمونن. برادر شوهرای خیلی خوبی داری. برادرای پدرام خیلی آدمای خوبی ان. کلا یکی از خوششانس‌ترین نوع مهاجرا بودیم و استرالیا رو به خاطر این انتخاب کردیم که خانواده داریم. و شما هم اگر هر جایی که میرید خانواده داشته باشین، یه کسی رو داشته باشین، اون کشور رو به خاطر اون کسی که هست برید پشیمون نمیشید. اگر که رابطه ها خوب باشه، انسان‌های پخته و سالمی باشن. اینم از اینا رو داریم در کنارمون. و پدرام در کنار مهندسی یه سری مهارت‌های عکاسی و مارکتینگ و اینا داره که تو در کنار مهارت مارکتینگ و عکاسی اینا یه سری مهارت دیگه هم دارم. چی هست؟ آشپزی، دختربازی، خوانندگی. زشته. مخاطب راجع به تو چی فکر می‌کنه؟ بابا آقا من الان گوش کن توضیح میدم. من دوچرخه سواری رو 5 سالگی یاد گرفتم ولی ازش استفاده نمی‌کنم، ولی مهارتشو دارم. آره، مهارت دختربازی هم داری. مهارت خوبی نیست. آره. مهارت مرد سالمی باشه. دختربازی آدمی که دخترباز نیست آدم سالمه. نه. آدم بر روابط سالمی داشته باشه. چرا از موضوع خارج میشی؟ بفهم. بعد همه میان میگن وای آقا پدرام میزنی تو ذوقش. الان دختربازی خوب، الان شما خوشتون میاد ایشون داره به این موضوع میپردازه. من اگه بعد همه هم طرفدار تو هن. همه میان میگن تو بد اخلاقی، نمیخندی، تو جدی هستی. آقا موضوع چیز دیگه است. واقعا خب راست میگن. مخاطب ماده چیزی. خب بفرمایید. خلاصه کار مارکتینگ، عکاسی، فیلمبرداری و تمام اینایی که توی ایران با هم انجام میدادیم رو اینجا انجام میده. خیلی برای شغل پدرام کار هست. بچه‌هایی که قبل از اینکه مهاجرت میکنن، من میخوام در مورد همه چیز کلی بهتون بگم. منظورم که یه مهارت بلد باشین. حالا هر نه خیلی گفتی کار هست دارم نگاش میکنم. تو سخت میگیری، تو هر شرکتی نمیری، با هر درآمدی نمیری. وگرنه خیلی به نظر من وقتی تو سیک نگاه میکنی شغل زیادی برای حالا یا عکاسی یا فیلم برداری یا ادیت، اگه همش بلد باشی کار برات بیشتره. و منم همینطور کار سوشال مدیا کردم. ما خیلی وقت توی یوتیوب و اینستاگرام هستیم. توی اینستاگرام بالای 400,000 تا فالوور داریم. ویدیو میسازیم برای برندا و این داستانا. از این کارا زیاد کردیم. و الان من توی همه تو ویدیو قبلم گفتم ماهای اول یا سال اول توی فروشگاه کار میکردم. برای زبانم خیلی خوب بود. شغل خیلی بیسیکی بود. ولی الان چندین ماهی هست که توی شرکت کارهای اداری شرکت رو انجام میدم. مثل تمام کارمندای اداری توی شرکت سرمایه گذاری کار میکنم. پدرام که کار مارکتینگ توی شرکت خیلی بزرگ و خوبی انجام میده. من حرف بزنم؟ آره. بله. من چند تا نکته رو که پگا گفت من تصحیح کنم. این که تصحیح نکنم
کامل کنم. به من خدای نکرده شما رو هیچ وقت خواهش می‌کنم. شما اینقدر درستین که اصلا یه جوری گفت تصدیق کنم. آره من کجای کار اشتباه چاقو رو برداشت از جیب چپ بکشید بیرون. سری گفتم من گو خوردم ببخشید. من گفتم کجا رو اشتباه آره گفتم. نه خواهش چیکار باید می‌کردم کامل کنم. این که آقا اون کار کردنه که پگا میگه به صورت کژوالی توی اولش کار کرده، به اون نوع کار کردنه مثلا میرن تو مغازه فروشندگی میکنن. به نظر من برای کسی که تازه مهاجرت کرده این بهترین نوع اولین کاریه که شما میتونید انجام بدین. بسیار برای اولش ترسناکه، شما زبان بلد نیستین، اصلا اینا انگلیسی حرف نمیزنن، شما به هیچ وجه وقتی با تمام علم زبانتونم بیاین اینجا هیچی نمیفهمین و وقتی تو مغازه مجبورین خودتون رو بندازین تو اون رودخونه که همه ازش میترسن و گلیم خودتون رو از آب بکشین بیرون. ببخشید نه شما میفهمید اونا چی میگن، نه اونا میفهمن شما چی میگید. من دارم کسی به عنوان کسی حرف میزنم که زبانم خیلی خوبه، من مثلا PTE 79 دارم اوکی، ولی اصلا این رو فکر نکنین زبان بلدین. رو کاغذ زبان بلدین ولی در واقعیت زبان بلد نیستیم. بعد زبان یاد بگیریم و بهترین حالت زبان یاد گرفتن اینه که برین تو فروشندگی کار کنین، شغل کژوال داشته باشین واسه اینکه با آدمای زیادی با لهجه‌های مختلفی سر کار دارین و اینجوری خیلی راحت سریعتر میتونید زبانتون رو تقویت کنین. اگه این کار نکنین واقعیتش توی لوپ بدون کار پیدا نکردن و دنبال کار گشتن میمونید و هزینه ها هم زیاده و درگیر این میشید که آقا من کار پیدا نکردم، هزینه ها بالاه و هی دوباره بیشتر دنبال کار میگردین ولی چون زبانتون خوب نیست کار پیدا نمیکنین و همجوری چی بیشتر انباشته میشه که آقا من بلد نیستم، میترسین، ترسه انباشته میشه دیگه. اصلا مثل خیلی از ایرانیایی که مرده میره سر کار، خانوماشون بعد از 20 سال هنوز سخونه نشستن و هنوز انگلیسی بلد نیستن، 20 سال با این ترسشون روبرو شدن و هیچ وقت روبرو نشدن و هیچ وقت وارد کامیونیتی و این کشور و جامعه نشدن و فقط با دوستای ایرانیشون در ارتباطن، غذاهای ایرانی میخورن، همکار اصلا ما اینجا یه سری کامیونیتی ایرانی داریم که اصلا زبان بلد نیستن، مرداشون هم همینطور، اصلا کلا زبان بلد نیستن. یعنی من رفتم یه بارون تو که زبان بلدی؟ آره. میدونی منظور من چه؟ اینجوری هم میشه مهاجرت کنید. یه مهمونی ایرانی رفتیم که مثلا یه آقای مثل حسین آقا یه بیزینس داره، کارمنداش همه ایرانی هن. یعنی یه بیزینس مکانیکیه، مثلا ماشین رو میارن تعمیر میکنن، اون نفر بالای یه نفرشون کافی انگلیسی بلد باشه از مشتری ماشین رو بگیره دیگه، مکانیک کار و نقاش ماشین و سیم کار و این داستانا همه با هم فارسی حرف میزنن، مثل چینیا، مثل ژاپنیا، مثل هندیا، مثل پاکستانی، مثل هر آدمی. هندیا اینجا قسمتی از شهر مال اوناست که همه با هم هندی صحبت میکنن، همه با هم غذاهاشون یه چیزه، رستوراناشون یه چیزه، اصلا نیازی به انگلیسی حس نمیشه. بله. اینجا هم داریم این اتفاقو، ولی اگه میخواین اینجوری مهاجرت کنید مهاجرت نکنید. نه به نظر من مهاجرت بکنید به هر نحوی که دوست دارین، ولی این درستش نیست. مثل اینکه آدم بره دریا نوک پاشو شست پاشو بکنه تو آب، اصلا نکن دیگه، چه کاریه. بله. به نظر من خیلی سخته، خیلی سخته. من خودم واقعا توی مغازه که کار میکردم یه رو برای طرف توضیح مثلا میگفت این چیه، میگفتم مثلا اینه، این جنسش اینه، الان تخفیف داریم، الان قیمتش اینه، همینجوری نگاه میکرد انگار فکر میکنه با دیوار حرف زدی، توضیح میدادم نمیفهمیدم، بعد دوباره میگفت چی و مثلا میگفت چه اکسنتی داری، چه لهجه زیادی داری. بعد تازه کسی با مایی که تازه اومدیم و لهجه غلیظی داریم و زبانمون اونقدر حرفه‌ای نیست کار نمیده. تو باید بله هیچ کس به شما کار نمیده اولش، انقدر باید رد بشی. من اولین کاری که گرفتم باورم نمیشد که یعنی من الان برم تو مغازه مثلا چی قراره بگم، نکنه سوتی و در اولش شما 90% حرفا رو نمیفهمید. اونا هم کسی رو میخوان که این بفروشه، بله. زبون بلد باشه، فرز باشه، بیزینس رو پرزنت کنه. میدونید چرا همچین کسی رو میخوان؟ چون اینجا رقابت زیاده. بله. یکی از مشکلاتی که من بعداً دوباره میخوام در آخر وسطای این ویدیو بهش اشاره کنم همین رقابته، ولی الانم به شما میگم اینجا رقابت زیاده، حتی واسه اون فروشندگیه شما با تعداد زیادی آدم دارین رقابت میکنین، پس باید اسکیلاتون قوی باشه واسه اینکه شما باشین اونی که انتخاب میشه. یه اتفاقی که توی مهاجرت میفته اینه که ما الان بعد از 2 سال من حس میکنم برمیگردم عقب، یه جوری زبانتون و خودتون عوض میشین که اینو بعدا یهو به خود میگی من با یه
استرالیایی یه کانورسیشن 10 دقیقه‌ای داشتم و همشو فهمیدم. چیزی که روز اول نمیفهمیدی رو انقدر به مرور کم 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 تکرار شده برات، یهو اصلا به خودت میبینی من جزئی از اینا شدم و این خیلی قشنگه و ما هر روز که میگذره به این اتفاق نزدیکتر میشیم و فاصله بین این اتفاق تا اتفاق نیفتادنش فقط یه تصمیمه که وارد جامعه بشید یا وارد جامعه نشید. من میدونم خیلی از آدمایی که مهاجرت میکنن به خاطر اینکه میترسن تصمیمش اینه که هیچ وقت وارد جامعه نشن. متاسفانه من در مورد زندگی شخصی خودم توی ویدیوها خیلی گفتم، در مورد شغلم، زندگیم و اینا. من فکر میکنم ما ایرانی‌ها هر کدوم به یه نحوی سخت بزرگ شدیم، چون ایران همه چی داشته، مخصوصا زمان مام باباهای ما. حالا خب همه چی بوده، خانواده ها بودن، همه چی بوده، ولی باز من فکر میکنم من توی خانواده بزرگ شدم که خیلی سختی کشیدم، با سختی بزرگ شدم و از سختی هیچ وقت نمیترسم. ولی مهاجرت خیلی سخته به نظر من و من با سختی مشکل ندارم. من آدمیم که مثلا اگه بهم بگن الان بی برو فلان عملو بکن، میرم انجام میدم. اگه بخوام زایمان طبیعی یا زایمان سزارین انتخاب کنم، طبیعی رو انتخاب میکنم. مثلا بهم بگن آمپول بزن، چرا؟ آمپول میزنم. یعنی چرا سختی انتخاب میکنی؟ نمیدونم. من میدونم، چون که تمام چیزای سخت به تو درسایی میده که چیزای آسون بهت نمیده. من 1000 بار اینو تو ویدیوها گفتم. اگه از هر کسی بپرسین آقا 5 تا دستاورد مهم زندگیت چیه، مطمئناً 5 تایی میگه که با بیشترین سختی به دست اومده. متوجه میشید؟ یعنی هیچ کس نمیگه آقا من دستاورد زندگیم اینه که من ارث بابام بهم رسیده. آره، بابام برام ماشین خریده. دستاورد نیست که اون خودش. آفرین. میگه مثلا بچه‌م بزرگ شده، من نوه دارم، دستاورده. میدونین چه پروسه وحشتناکیه؟ پس منم اینو کاملا با تو تایید میکنم که آقا از سختی نترسین. ولی یه نکته‌ای هست، من خودم قبل از این من خودم مثال میزنم واسه این که شما بفهمید من چی میگم. من با داداشام وقتی من ایران بودم، داداشام اینجا حرف میزدم باهاشون، میگفتم پدرام اینجا زندگی سخته. خب من پیش خودم فکر میکردم که چرا چرت میگید پویا، چرا چرت میگی پیام، مگه میشه زندگی سخت باشه؟ شما بابا مثلا چه میدونم ماهی 7 میلیارد 10 میلیارد 2 میلیارد 100 میلیارد سریع هم تبدیل میکنه. آره درآمد دارین، چجوری زندگی میتونه سخت باشه؟ و الان میفهمم که من چقدر خر بودم که زندگی بعدهای سخت تر دیگه ای هم داره که شمایی که مهاجرت نکردی هیچ ایده‌ای راجبش نداری. من میخوام براتون مثال بزنم، بهتون میگم سخت یعنی چی، عمق سختی چقدره. سختی شما وقتیه که شما رفتین توی آفیسی دارین کار میکنید، همه انگلیسی فول صحبت میکنن، همه جوانتر از شما مال یه کشور دیگه هستین، یه کشوری که از دید اینا هیچ ایده‌ای راجبش ندارن. اسم ایران میاد، مثلا ایران، عراق، عراق، نمیدونم چی اصلا نمیدونن ایران کجاست، نمیدونن غذای ما چیه و اونایی هم که میدونن زمان قدیم میدونستن خوب بوده، مثلا یا زمان خیلی جدید رو میدونن که اونم بازم ایران خوب بوده. آره یه ایرانی بوده اون موقع. الان جنگ، هر روز یه چیزی اضافه میشه، هر روز تو حالت بده، هر روز تو خانوادت قطعا، یه روز ناراحتی یه روز خوشحالی و تو باید تو اون آفیسی که همه میگن میخندن و با کالچر و فرهنگی که تو 35 سال توش زندگی کردی بسیار دورن سر و کله بزنی. سختی بعدی اینه که به خاطر نفهمیدن خب سالهای اول خیلی اتفاق میفته، ماهای اول هم خیلی اتفاق میفته. یه چیزی بهت گفته، تو یه چیز دیگه فهمیدی و انجام دادی و جلوی همه خوردت کرده. سختش اینه که میری خونه اجاره کنی، بهت میگه خب تو ایرانی یا مثلا تو تازه اصلا اومدی، سابقه اجاره خونه نداری. نه خود هیچ کس نمیگه ایرانیه که بده خونه اجاره نده واقعا. نه هیچ وقت نگو، واسه ما پیش نیومده. نه نیومده. آره ولی مثلا اینکه تو سابقه اجاره خونه نداری، بهت خونه اجاره نمیدن، میخوای بری حساب بانکی باز کنی، میگی آقا مثلا آدرس نداری، میخوای بری یه چیزاییه که کسی که هنوز توش نیومده ایده راجبش نداره. مثل آقایی که میگه مثلا ما چند وقت پیش جریمه شدیم، آفرین. ما رو پلیس زد کنار، جریمه کرد، جریمه سر چیزی که ما به عنوان خارجی هیچ ایده ازش نداشتیم. یعنی واقعا یه چیزی به ما گفت که مثلا گفت چرا داری تو لاین اول ممتد 10 دقیقه میری،
نباید اون لاین رو اشغال کنی. بعد سر همینه بدون سرعت. بعد حالا این که تو این کلا منم میدونم قانونه، تو ایران هم قانونه، ولی این قانون هیچ وقت، حتی من به دوستای عزیمم گفتم پشماشون ریخت که این قانون مگه اجرا میشه؟ مثلا این قانون که آقا خب داری تو خط سبقت میری دیگه، حالا مثلا چه فرقی داره، چه اشکالی داره؟ ولی من منظور من اینه که واقعا سختی هایی وجود داره که ما ازش ایده ای نداریم. من سختی، بزرگترین سختی رو بهتون بگم، همین منی که اینجا نشستم، ما الان داریم از سر کار میایم، شغلای خوبی داریم، راضی هستیم، همه چی خوبه، ولی مثلا من برای گرفتن این شغل یا پدرام برای گرفتن شغلش یک عالمه مصاحبه رفتیم، یا همین الان که من مثلا توی این شرکت هستم دارم فکر میکنم که خب چه جایی بهتری میتونم برم، کجا میتونم برم، و شما نمیدونید که چقدر مصاحبه میرید و چقدر نمیشنوید. یعنی حالتون واقعا بد میشه. اصلا رزومه رو پر میکنی با توجه به اون چیزی که اون شرکت میخواد، میگه من اینو میخوام، اینو میخوام، اینو میخوام، تو رزومه تو عین اون چیزی که اون میخواد مینویسی و رد میشی و کامل سر میشی. میری تو مصاحبه، یارو میگه اوکی دتس گود فلان، ما تو رو خیلی دوست داریم فلان، میای خونه یه ساعت بعد ایمیل میده که ما با یه نفر دیگه رفتیم جلو، تو رو نخواستیم. ببین این سختی یعنی سرت کوبیده میشه به سنگ. بعد به کار احتیاج داری. تو ایران خیلی از ماها با خانواده زندگی میکردیم، خیلیا مستاجر بودیم یا خزینه خونمون انقدر نبود یا ما خونه داشتیم. الان ما اینجا خونه گرفتیم، اگه سر کار نریم اجاره رو کی بده؟ کی اینجا میتونه پشت ما وایسته؟ میدونی چی میگم؟ منظورم اینه که سختیه که تو بهش، من و پدرام تو ایران میتونستیم سر کار نریم، خونه مال خودمون بود، حداقل این ماه کمتر میخوردیم یا ماه بعد کمتر. ولی اینجا اصلا همین که فکر میکنی تو به اون کار باید بری سر کار و بهش خیلی احتیاج داری، این یکی از چیزاییه که یه گوشه مغز تو هست و بیرون نمیره. من اینو به شما بگم که سختی، ما به جای دیگه ویدیو هم میرسیم، الان داریم راجع به سختی، منظورم ما ناله نمی‌کنیم، ما فقط داریم واقعیت رو به شما میگیم. کل این سختیه از کجا شامل میشه؟ از همون رقابتی که من به شما گفتم. یعنی توی فیلد کاری رقابت بسیار زیاده در هر زمینه‌ای که فکرشو بکنین، به همون اندازه تقاضا هم واسه شما زیاده. یعنی میدونی منظور من چیه؟ اینجوری نیست که آقا شغلی نباشه، اینجوری نیست واسه شما شغل نباشه. شغل مطمئناً هست ولی واسه آدم درستش، کار مطمئناً هست واسه آدم درستش، خونه مطمئناً تو درستی ولی بعد درست‌تر باشی. ببین جدا از زبان اعتماد به نفس میخواد. یه نفر اومدیم زبانش خیلی خوبه ولی مصاحبه بشی با کسی که جلوت نشسته فول استرالیایی، از کالچر و فرهنگ تو بسیار دوره و تو وقتی به یه شغل احتیاج داری استرست زیاده. من میرم میگیرم، من باید اینو بگیرم. یعنی اصلا من خودم هزاران بار مثلا من وقتی توی شغل هستم شیکمم سیره، راحت تر میرم سر مصاحبه، شد نشد که در اکثر مواقع میشه. بله. ولی وقتی به یه چیزی احتیاج داری و تو میدونی دیگه هر چی یاره میگه بله چشم. مثلا واسه اجاره خونه شما با 1000 تا آدم تو رقابتین، واسه خرید خونه با هزاران آدم تو رقابتین. بالاخره استرالیا کشوریه که داره جمعیتش زیاد میکنه و بسیار برای هر کشوری سخته که منابع خودشو در تناسب با همون جمعیتی که داره زیاد میکنه پیش ببره جلو. پس رقابت بسیار زیادی دارین شما و اون سختی که ما میگیم همش از همین رقابت ناشی میشه. رقابت هم بین کسایی دارین که استرالیا، من یه چیز قشنگ به شما بگم، ببخشید هرچی، آشغال کله جمع نمیکنه. یه مشت آدم حرفه‌ای با تحصیلات با رقابت باید وارد شن. شاید کشور دیگه که من نمیدونم چه کشورایین بتونی کوله پشتیتو ورداری بری ویزای اونجا رو بگیری، ولی استرالیا باید یک چیزی باشی تا تو رو راه بده. پس رقابت راحتی نیست. حالا از سختی ها اگه بخوایم بگذریم، میخوایم برسیم به راحتی ها. سختی بچه‌ها میخوایم آشناتون کنیم. الان با خودتون میگین خب سخته، برگرد. سخته چرا عمه من فلانجا انقدر خوشحاله، چرا دختر عمه من هر روز تو فلان چیز استوری میذاره. ما فقط آشناتون میکنیم، ولی با تمام این سختی ها هر کسی که اومده و ما این نوعی بسیار هر روز بیشتر از قبل تو این کشور جا میفتیم. این کشور رو دوست داریم، دوستای خوب پیدا میکنیم، رشد میکنیم، ماشین عوض میکنیم، خونه میخریم، بعدنا جا افتادیم میریم خانواده‌مون رو میبینیم، خانواده‌مون میان پیشمون و اصلا مهاجرت روی خوش به شما نشون میده. اینجوری نیست که بفرمایید بگم. آره. من اینجوری حرف پگاه کامل کنم،
که تمام این سختی‌هایی که ما گفتیم حتی یک لحظه تو این 2 سال، یک لحظهش، یک ثانیهش باعث این نشد که ما فکر کنیم برگردیم. و این جاش. مهاجرت، این کشور، من همیشه به پگاه میگم، همینجا تو ویدیو هم میگم ثبت شه، من همیشه به پگاه میگم ما روزی چندین بار باید خدا رو شکر کنیم که این مهاجرت و این کشور به ما چیزهایی داد که ما حتی تخیلش هم نمی کردیم. آره. میدونی منظور من چیه؟ ما واقعا تخیلش نمی کردیم یه روز سوار فورد بشیم. من واقعا تخیلش نمی کردم که با یه هفته حقوقم بتونم بهترین دوربینی که دوست دارم رو بخرم. من واقعا تخیلش نمی کردم یه روز برم اپل استور. یا مثلا ما الان هفته پیش کروز بودیم، یه کروزی که 4000 نفر 3 شب رفتیم تو اقیانوس تو کشتی. یعنی مثلا من تو فیلم‌ها می‌دیدم تور کروز میرن، یعنی مثلا همیشه دلم می‌خواست تو کشتی بخوابم. ببین تو وقتی آرزوشو داری، آرزو خیلی برات بهش که میرسی میگه همین بود، الان کروزیم، مثلا اینم که رو دریاییم دیگه، این برام دریا و همین مهاجرت قشنگه. نکنید با خودتون، اینجوری با خودتون نکنید. اگر که یاد بگیرین توی مهاجرت در کنار تحمل سختی ها هر دستاوردی رو چه کوچیک چه بزرگ برای خودتون غنیمت بشمارید. نه فقط تو مهاجرت، تو زندگی. بعد مهاجرت خیلی بد میشه. آره خیلی آره. یعنی من و پدرام این ماشین رو چند ماه داریم، همش یادم میمونه خب ما فورد خریدیم، این دستاورد ما اگه ایران بودیم نمیتونستیم بخریم، اصلا نبود، این ماشین تو ایران نیست. یا مثلا حقوقمون رو میگیریم یه بخشی خرج میکنیم یه بخشی سیو میکنیم، میگیم خب خدا رو شکر الان میدونی حقوقمون چقدره، اینقدر، مثلا اینقدر میذاریم کنار، اینقدر فلان میکنیم، میدونی هی برای خودمون یادآوری میکنیم، هی حال خودمون. چون یادآوری نکنیم واسه یک نواخت میشه و بی ارزش میشه. و بعضیا دچار یه نواختی میشن. میدونی چرا میگم؟ چون که شما وقتی زندگیتون معنا داره، با دقت به حرف من گوش بدین، وقتی زندگیتون معنا داره که سختی که میکشیم به یه نتیجه‌ای برسه سنسیبل، قابل لمس. اگه هی سختی بکشیم و به نتیجه نرسه که دارین تو زندگی پاره میشین دیگه. قبول داری حرف منو؟ فکر می‌کنم رو تردمیل. آفرین. و مهاجرت یکی از مهاجرت به منو پگاه رو دارم میگم، راجع به کیس منو خودم، منو پگاه دارم صحبت میکنم، نه راجع به بقیه کیسا. یکی از بهترین جذابیتاش، یکی از قوی ترین پشنری که بهتون میده اینه که آقا تو زحمت بکش من به تو دستاورد میدم، تو زحمت بکش من دستاورد میدم، تو بیشتر زحمت بکش من به دستاورد میدم. و هر لحظه که این دستاوردها واسه تو عادی شد و روزمره شد دیگه تو زحمت رو میکشی ولی دستاوردی حس نمیکنی. میاد ولی تو حسش نمیکنی. میاد. همین که آقا من پیروزشم به پگاه میگفتم، میگم من تو 30 خورده سال زندگیم تو ایران کلا 2 بار رنگین کمون دیدم. الان یه هوایی شده که ما هر هفته روزی 5 تا رنگین کمون 2 تایی 3 تایی. بابا خب همینم دستاورد دیگه. تو داری یه جای زندگی میکنی اینقدر تمیز، اینقدر قشنگ، اینقدر طبیعتش خوب، مگه دستاورد نیست؟ یه نکته‌ای هم که وجود داره، خیلی زندگی بستگی به خودتون داره. میدونیم اگه ببین بعضی ذاتن خود همیشه با اون وقتی میشینید پای صحبتایی مثل ما یا هر کس دیگه ای یه عینکی بزنید که نه قضاوت کنید بگید وای چقدر ناله میکنن یا چقدر مثلا از اونجا تعریف میکنن، یعنی الان ما که تو ایرانیم آدم نیستیم، یعنی الان اونایی که مهاجرت کردن خیلی الان سختشونه. میدونی از هیچ زاویه‌ای قضاوت نکنید، فقط اطلاعات بگیرید، درس زندگی بگیرید و چیزایی که ما داریم بهتون میگیم. نگاه کنید من خودم به این باور رسیدم و من فکر میکنم که آدمی که خوشحاله الان تو استرالیا باشه خوشحاله، توی قبیله آفریقا هم باشه بازم خوشحاله، تو قرقیزستان باشه خوشحاله، دنبال بهانه برای خوشحالی میگرده و لذت بردن از لحظه هاش. ولی آدمی من میشناسم همه چیز داره، همه خانواده‌اش کنارشن، فقط میچرخه دنبال اونه که غر بزنه، نق بزنه، ناراحت باشه. پس اگر تو ایرانید و خوشحالید بدونید مهاجرت کنیدم خوشحالید. اگر تو ایرانید موفقید مطمئن باشید شما یک بار راه موفقیت رو رفتین، هر جای دنیا برید دوباره همون مسیر رو میرید. و اگر ناراحتید و به چیزی نرسیدید و کار خاصی نکردید همینجوری نشستید، من میدونم فقط از زمین و زمان شاکی هستین. مطمئنم بین کسایی که ما رو میبینن یک نفرم این چیزی که من میگم نیست، ولی هستن کسایی که نشستن هیچ کاری نکردن، هیچ دستاوردی ندارن. درسته که تو ایران خیلی از آدما دیگه اصلا امیدی به کاری ندارن، حتی انگیزه و اشتیاقی برای هیچ کاری ندارن. من درک میکنم و بهش احترام میذارم، چون انقدر دویده و نرسیده دیگه اصلا میلی واسه دویدن دیگه نداره. بله. ولی هستن
هم تو همون کشور همین الان آدمای شاد داریم، آدمای تلاشگر داریم. پس همه چیز بستگی به خودتون داره. مهاجرت فرمول یا شربت و قرصی نیست که به شما بدن شما بخورین و از فردا خوشبخت و شاد بشین، کشور آزاد باشه. الان برم اینجا کسی ازم ایراد نگیره، پلیس فتا دنبالم نکنه، کسی بهم ایراد نگیره. خوشبختانه از روزی که ما اینجا رسیدیم کشور بسیار آزاد. هر چی دوست داری بپوش، هر چی دوست داری بخور، هر چی دوست داری ببین، هر کلاب دوست داری برو، دوست داری پیشرفت کنی. دوره‌های رایگان برای همه آدم‌ها هست. برو مدرک پرستاری بگیرید. من الان میتونم ثبت نام کنم پلیس شم، پرستار شم، رایگان برای همه دانشگاه هست، هم رایگان هست هم پولی هست. ماشین بخوای بخری با ماهی نمیدونم 400 $500 $600 میتونی بهترین ماشین رو بخری، پولش 5-6 سال دیگه بدی، به همه وام میدن، ضامن بیار، این ببر اون ببر. همه کارا کاغذبازی حذف شده، همه چی آنلاین، در کسری از ثانیه کارت بیمه‌تو صادر میکنن، کارت بانکیتو صادر میکنن. یعنی راحته، همه چی خیلی راحته، هیچ فشار چیزی رو تو نیست. تلاش میکنن هیچ فشار مغزی اضافه‌ای به تو نذارن. بعد اینجا هیچ کسی قضاوت نمیکنه، چیزی که ما تو ایران خیلی داریم. یعنی کسی رو مسخره کنن، به دمپاییش بخندن یا به لباسش بخندن. انقدر لهجه اینجا عروس میاد عروسی، عروس میاد عروسی با دمپایی لاانگشتی. عروس میاد عروسی 3 تا بچه داره. مرد میاد عروسی با شلوارک و کت به قول پدرام. یعنی آزاد. یعنی من انقدر که اینجا خودمم، انقدر که بعد از مهاجرت تونستم خودم باشم، یه وقتایی به خودم میگم ای تو میتونستی اینجوری باشی. انقدر مثلا تو مهمونی‌ها میرم وسط میرقصم، مسخره بازی در میارم، میگم چرا من این کارا رو قبلا نمی‌کردم. شاید فکر می‌کردم همه قضاوتم میکنن، الان بلندشم برم وسط مجلس یا همین ویدیوهایی که الان دارم میگیرم، شاید پگاهی که بعد از مهاجرت تو ویدیوها میبینید یه پگاه خالص‌تریه، چون از اینا یاد گرفتم. دیدم چقدر خودشونن. ما چرا باید سانسور کنیم خودمون نباشیم؟ حتی اینجا واقعا خیلی کمتر ژل لب و بوتاکس و اینا میبینی. تینیجراشون اصلا آرایش نمیکنن. میدونی راضییم برای اینکه آرامش داریم و آرامش خیلی مهمه. ما اصلا نگران فردا مرغ چقدر میشه، بنزین چقدر میشه، دغدغه هامون چیزای دیگه هست، ولی 1/10 اون چیزیه که یک نفر تو ایران داره تجربه میکنه به نظر من. ما تو این 2 سالی که مهاجرت کردیم، در ابتدا اولین خونه‌ای که خودمون رفتیم یه آپارتمان یه واحد از یه مجتمع بود که جای لاکچری بود، جذاب بود، خیلی ویو خوشگلی داشت ولی یه خونه کوچولو بود. کوچولو و بزرگ اینجا با استاندارد ایران فرق داره. کوچولو منظورم 110 متر خونه بود، 2 اتاق خوابه، ولی واسه ما کوچیک بود و ما از 10 چقدر میدی بهش؟ من 10 بهش میدم، دوستش داشتم. آره، تجربه جذابی بود توی آپارتمان زندگی کردن. الانم ما دوباره خونمون عوض کردیم، اومدیم توی خونه زندگی میکنیم، توی هاوس حیات دار و خیلی واسه من حداقل واسه پگام جذاب‌تره فکر کنم، چون یه خونه بزرگه، یه زندگی که من به شخص پگا داشته تجربهش قبلا تو خونه زندگی کردن، من به شخص نداشتم و خیلی برام جذابه. برای کسایی که تازه میان وسایلشون کمتره، ریسک کمتری داره، مثلا خیلی محله ها رو نمیشناسن، یا نمیدونم مثلا نگهداری کمتری داره، هزینه نگهداری کمتری داره، وسایل کمتری میخوای. یا آپارتمان گرفتیم ما، ولی خب سال اول هی رفتیم وسایل کم خریدیم، ماشینمون رو عوض کردیم، هی دیدیم که دلمون حیات میخواد، بعد بلاک میخوایم براتون بگیریم، دوست داشتیم باغچه داشته باشیم، دیدیم اینجا مثلا اگه استرالیا رو در نظر بگیری یک کشور باشه، 99% مردم توی خونه حیات دارن، 1% کل استرالیا تو آپارتمانن. کلا توی قسمت‌های سیتی نزدیکای شهر کلان بیشتر ساختمون می‌بینید که اونم همه یا مهاجرن یا 2 نفر شیر میکنن یا یه زوجن که بچه ندارن. یعنی اگه می‌خوای خانواده داشته باشی و زندگی واقعی، اینجا توی هاوس اتفاق میفته. و ما سال اول تو آپارتمان بودیم، آپارتمانمون نو بود، خوب بود، خیلی راضی بودیم، ولی با همون قیمت امسال اومدیم یه خونه بزرگتر و الان من این خونه که الان هستیم رو ترجیح میدم و بازم از تجربه‌ای که داشتیم پشیمون نیستم، چون سال اول اصلا اینقدر وسیله واسه خونه‌ای که الان داریم نداشتیم. مثلا هر هاوسی بگیری 3 خوابه 4 خوابه، ما اصلا خیلی وسیله نداشتیم خونه رو پر کنیم. الان دیگه هر چی می‌خواستیم خریدیم و یکم بیشتر جا افتادیم و خلاصه الان ما توی خونه زندگی می‌کنیم.
حیاط دار خیلی بزرگ، کل خونمون 650 متره. حالا تو ویدیوهای دیگه هست میتونین برین ببینین. چیز بعدی که تو مهاجرت خیلی مهمه براتون اتفاق میفته احساس غربته. احساس غربت من دو نوع فکر میکنم میشه بهش نگاه کرد. یک این که دلت واسه خانوادت تنگ شه. خب من اینو خیلی تجربه نکردم واقعیتش. من اینو وقتی ایران بودم بیشتر تجربه میکردم. من اینو خیلی تجربه نکردم. من اینو وقتی ایران بودم بیشتر دارم میگم. من وقتی ایران بودم احساس غربت رو تجربه کردم. چرا؟ اوکی، چون خانواده‌ام ایران نبودن. آره. اوکی. آره. من مثلا 10 سال بود داداشمو ندیده بودم. آره. پس این احساس غربت تجربه کردم. من مسخره نکن. نه آره. آفرین. احساس غربت هست. آفرین. ولی یه حس غربت از اون ورشو بخوام بهتون بگم اینه که آقا شما با اینجا احساس غریبگی میکنید. یعنی چی؟ یعنی اینکه آقا میگی من با اینا فرق دارم، من با اینا زبونم یکی نیست، من با اینا. قشنگ گفتی. خواهش میکنم. من بین دلتنگی برای خانواده با غریب افتادگی اینجا دیدی مثلا یه سرباز بندر عباسی که آفرین، دقیقاً همین نکته است. تو میدون آزادی با یه ساک داره میره، اون مایی. دقیقاً همینه. ما اونیم که فانتزی شدیم. این احساس غربت من الان موام سیخ شد. دیدی مثلا قمیشی میخونه غریبه تو غربت. دقیقاً همینه. از این عشق کردی. آفرین. نگاه نکرده بودم. آفرین. ما غربت و دلتنگی خانواده میدونیم، ولی غربت این که تو توی کشور غریبی اصلا مال اونجا نیستی. آفرین. حتی 50 سال بعد. یعنی این حس غربت رو مثلا کی تجربه میکنی؟ مثلا وقتی میری کلاب با 1000 ذوق و شوق میگی پدرام پاشو بریم آخر هفته مثلا خوش بگذرونیم. اوکی. بعد میری یه جایی مثلا کلاب منظورم یه جایی که آهنگ پخش میکنن، مردم دارن درینک میخورن، یه همچین چیزیه که مردم خوشحالن. تو میری اونجا میگی آقا من به اینجا کانکشنی ارتباط پیدا نمیکنم که خوشحال باشم. کانکشن بخوره تو سرمون. یه آهنگ میذاره مال دهه 80 خودشون، همه با آهنگ میخونن. آفرین. تو باباسی مثل اینکه مثلا اندی میگه خوشگلو باید برقصن. الان خوشگلو باید برقصن و همه ایران حفظن. بله. چه بچه 5 ساله چه آدم 59 ساله. یه دونه آهنگ میذاره که تو نشنیدی، بعد همه دارن با اون آهنگ میخونن و همه دارن با اون آهنگ میرقصن. این حس غربت اینجا پارتون میکنه. و تو هیچ خاطره از اون آهنگی که اونا باهاش بزرگ شدن و اون آهنگو باباشون خونده تو خونهشون بوده و تو فکر میکنی انگار مثلا توی قفس شیرایی تو مورچه‌ای مثلا. آفرین. یعنی احساس میکنه خدایا من چرا هیچی نیستم اینجا، من چرا هیچی به حساب نمیام. آره. اوکی. آره. و در مورد دلتنگی که من خانوادم همه ایرانن، باید بهتون بگم که یه آدم جون سخت میخواد که تو این که در کنارشون نیستی و نمیبینیشون و نمیدونی کی میبینیشون و نمیدونی خانوادت خوبه، سلامتن، نکنی یه چیزی از تو قایم کنن، نکنه مامانت چیزی بهت شده نمیگه، اینا حالا کلا و همه اینا، تنها چیزی که به دردتون میخوره که با این حس روبرو بشین ایگنور کردن و نادیده گرفتنشه. دلتون تنگه، دلتنگین، نمیدونم بیقرارین، دوست دارین مامانتون باشه، یه چایی بریزین، خونه که چیدین مامانتون بیاد ببینه، خواهرتون بیاد، خانواده دوره هم دوست داری تو هم باشی، باشون ویدیو کال کنی و به خودت بگی من اینجا هم، من این تصمیم رو گرفتم، من این کارو کردم و تموم شده. اگه اینو هم بزنی، اگه باش کلنجار بری، اگه خودت اذیت کنی، این کشدار میشه. من میبینم تو مامانم میخواد بیقراری کنه، آره من دوست داشتم تو کنارم باشی، الان که میبینم اونجایی خوشحالی میگم خب اب نداره دخترم خوشحاله، سعی میکنم کانورسیشن رو قطع کنم. آره مامان دیگه چه خبر، همه خوبن، عمو اینا خوبن، سعی میکنم که موضوع رو عوض کنم، یا اگه ذهنم میره اون سمت حواس خودم پرت کنم، چون شما برای این مورد هیچ کاری نمیتونید بکنید. کارش اینه که اینجا تلاش کنی با آدمایی رابطه داشته باشی که اولا که نزدیک خانوادتن، مثل خانواده شاید بتونن جاشو بگیرن که هیچ وقت نمیتونن، و اینکه آقا دوستای خیلی خوبی پیدا کنی. یعنی تمام اینا باز هم میرسه به همون جایی که شما باید تو این کشور ریشه درست کنین. میگه دوست خانواده‌ای که خودت انتخابش کنی. آفرین. شما اگه این گلدن، بازم من به همیشه این مثال میزنم، مهاجرت این گلیه که گلدنش عوض شده. اوکی. حالا انتخاب با خود شما گله.
که بخوای تو اون گلدون جدید ریشه بدی یا بخوای سرتق و یه تک واسه بگی نه من ریشه نه من ریشه من میخوام به ارزش‌های ایرانی اصلا نمیشه. یعنی شما وقتی اینجا مهاجرت میکنید باید مثل اینا زندگی کنید. وقتی بچه دار میشیم بچه‌تون رو باید مثل اینا تربیت کنین. غذا خوردنتون حالا ایشاله که باید نباید مثل اینا بشه. مدرسه 15 سال پاره میشه اگه شبیه اینا نباشه. اگه شبیه اینا نباشه بچه‌تون بدتر از خودتون میشه. اینا تو مدرسه مسخره میکنن. آفرین، وحشتناکه این اتفاق. باید بذارید شبیه اوناشه. اینا اصلا بچه‌هاشون خیلی لباس تنشون نمیکنن، نمیخوان سرمایه و اینا بار بیان. بچه‌ها رو یه جوری سخت تافت بار میارن. بچه دستتو بشور اونو نبید، اینجوری نکن، اینقدر سخت میگیریم به بچه‌ها این منزوی میشه. حالا من مادر نیستم، هیچ ایده راجع به اینا ندارم، ولی میدونم که باید شبیه اینا شه وگرنه جدا از جامعه میفته. بله، کلا هم گل است دیگه. همیشه اون گل شما انتخاب کردین که گلدونتون رو عوض کنین و وقتی گلدونتون رو عوض کردین باید به گلدون جدیدتون اداپت شین، تغییر کنین، با گلدون عادت کنین با گلدون جدیدتون. اشتباهاتی که فکر میکنی توی این 2 سال کردی چیا بودن؟ اگه برمیگشتی روز اول، از اول همین الان امروز پات میرسید استرالیا چیکار کردی؟ یکی از مهمترین چیزاش این بود که کانالی که الان داریم میبینیم و وقتی ایران بودم قوی ترش میکردم. تنبلی میکردیم تو ایران چون درآمدمون از یه جای دیگه بود و وقتی قوی تر بود من میتونستم به خودم فرصت بیشتری واسه کارهای پیدا کردن بهتری بهش بدم و الانم خیلی جلوتر بودیم تو زندگیمون. یکی از مهمترین چیزایی که همش بهش فکر میکنم اینه که آقا اون موقعی که من میتونستم زمان بذارم واسه کانالمون و زمان داشتم و نذاشتم، الان بعد جبرانش کنم زمانی که ندارم و بذارم براش. خب من چند تا چیز میخوام بهتون بگم. همیشه من با خودم اشتباهاتمو مرور میکنم، همونقدر که به خودم میگم دمت گرم این کارو کردی آفرین فلان، همون قدم اشتباهاتمو مرور میکنم که دیگه نکنم. اینجوری نیست که ازش مثلا بگی اشتباه کردیم ولش کن دیگه برو خودمون نگیریم. من مرورش میکنم برای اینکه جلوتر درس عبرت بشه. آره درس عبرت بشه. ما چندین وقت خونه برادر پدرام بودیم اون اولا، خیلی درگیر گشتن و این برا اون برا دیدن و گفتیم خب حالا رسیدیم بذار به خودمون جایزه بدیم بذار ریلکس کنیم. توی چندین مدت اول اپلای نکردیم برای هیچ شغلی. من ترجیح میدادم که رسیدم یا قبل از اینکه اصلا بیام رزومه آماده داشته باشم. یعنی خیلی بچه‌ای که قبل از اینکه میان، خب ما یه دلیلی که داشت بچه‌ای که میان از همون اول یا باید برن تو هتل یا باید برن به همخونه شن. یعنی یه کسی یا تو کانالای ایرانی و کانالای فیسبوکی و اینا پیدا میکنن، میرن خونه طرف، یه اتاقی از یه ایرانی یا هر کسی دیگه اجاره میکنن تا کار پیدا کنن و پول از ایران میارن و خرج میکنن. من چون خونشون بودیم و جا داشتیم و حالا یه سری هزینه ها رو بنده خداها هزینه های زندگی و خورد و خوراک و اینا رو میدادن، ما خیلی دنبال کار من نگشتم، پدرام هم همینطور. من در تمام از روز اول تمام کارا رو میگشتم دنبالش. من کمتر دنبال کار گشتم، 6 ماه بعد از مهاجرت کار پیدا کردم. اینو حتما میذاشتم تو اولویت که ماه اول برم سر کار، هرچند که هر چیزی نیاز به زمان داره. همون 6 ماه هم درسته که گشتیم ولی چیزی یاد گرفتیم. اگه بخوام یکی از اشتباهاتم این بوده. اشتباه بعدی که خیلی خرید کردم بعد از اینکه رسیدم، چون قبل از مهاجرت چرا من به خودش بگه دیگه، و قبل از مهاجرت همه چیزامو فروختم، همه وسایلامو توی اینستاگرامم نوشتم بچه‌ها من وسایلامو دارم میفروشم. یه کانال تلگرام زدم، بچه‌ها که میخوان برن خیلی میتونید این کارو بکنید، بچه‌ها که میخوان ایرانو ترک کنن وسایلتون عکس بگیرین با یه قیمت مناسب بذارید توی اینستاتون یا توی کانال تلگرام بزنید، همه عکس‌ها رو آپلود کنید، فامیل دوست آشنا اینا میخرن ازتون. یعنی من تمام وسایلم از بولیز شلوار فلان، حتی قاشق چنگالم، حتی لیوان بشقاب، همه چیزامو فروختم و چون شاهد از دست رفتن همه وسایلام بودم و با یه چمدون اومدم یک عقده‌ای منو گرفت. رسیدم خریدم. سایزم نیست ولی خریدم، دوستش داشتم، خوشم میومده، تخفیف خورده بوده، هیچ وقت نپوشیدم، مارکش روشه ولی خریدم. 50% این چیزی که خریدم و نمیخوام. 50% پول بیشتر سیو میکردم چون پول بیشتر به دردم میخوره. این دومیشه. دوباره اشتباه کردم، یعنی این اشتباه بود. سومی کانال یوتیوب و اینستاگراممونو بعد از اینکه رسیدیم مشغول خیلی کارهای دیگه هم شدیم اینجا.
کمتر فعالیت کردیم. الان این روزا خیلی بیشتر توی اینستاگرام فعالیم و به قول پدرام چون از سر کارم جفتمون دائم هر روز هفته سر کاریم به غیر از آخر هفته، وقتی میرسیم خونه یه استراحت میکنیم میپریم روی اینستاگرام و یوتیوبمون و منظورم که دیگه واقعا داریم نابود میشیم. یه روز فیلم میگیریم، یه روز آپلود میکنیم. یه روز بچه‌ای که با ما هستن میدونن خیلی وقت ازمون میگیره، یعنی واقعا تمومیم دیگه. 2 تا کار داریم انجام، 2 تا شغله این قشنگ. یوتیوب و اینستاگرامو در زمانی که کارمون کمتر بود حتما بیشتر انجام میدادم و خیلی از نظر خودم اشتباهات بزرگ عجیب غریبی نکردیم و خیلی هم تشکر میکنم از شما و از خودم. خیلی تلاش کردیم قربون شما برم من و هنوزم داریم میکنیم. عشق من با ما چیز کنم. خیلی راضی هستیم از هر چیزی که بهمون گذشت. همه چیز عالی بود. مرسی از همه چیز. مرسی از برادر شوهرم که شهر بریزبن رو انتخاب کرده برای ما. اونا اینجا اومدن و ما به خاطر اونا اومدیم این شهر. مرسی از برادر شوهر که اصلا مهاجرت کرد، چون واقعا آره. اگه برادر شوهر بزرگ مهاجرت برادر نمی‌کرد. پدرام که اومد استرالیا خیلی به ما میگفت استرالیا جای خوبیه، بیاین و برادر. واقعا یکی از سخت‌ترین مهاجرت‌های تاریخ رو داشت، چون که بچه 6 ماهه داشتن. بچه 6 ماهه‌اش گذاشت و تنهایی اومد استرالیا برای تا اینکه کار و زندگی پیدا کنه، خانومش بیاد با بچه. به هر حال سخت بود دیگه، با بچه داشتن همه سعی می‌کنن بشینن و نرن. آره دقیقاً همینطور. و اینکه اون اومد، برادر بعدی اومد، بعد هی به ما میگفتن بیاین بچه‌ها مهاجرت کنین، بچه‌ها اینجوری کنین. و من و پدرام چون تو ایران کاروبارمون خیلی خوب گرفته بود، یعنی امیدوارم این کاروبار اینجا هم همینطوری بگیره، یعنی یه روزی به جایگاهی که تو ایران داشتیم برسیم. ما شبیه آدمایی هستیم که از یه ساختمون 100 طبقه پرت شدن پایین. بعد از مهاجرت هر کی به هر چی هستی میری 10 سال عقب‌تر از خودت. واقعا اینو بنویسید. با بچه‌هایی که مهاجرت کردن و دارن ویدیو رو میبینن که زیادم هستن، به خودتون ایراد نگیرین. شما بعد از مهاجرت 10 سال به عقب پرت شدین تا خودتون رو اینجا پیدا کنین، زبان رو یاد بگیرین، کار پیدا کنین. من این دفعه دقیقاً همین حسو کردم. من و پگا وقتی تازه با هم آشنا شده بودیم، من واسه یه سری شغل تو ایران اپلای می‌کردم. یه بار رفتم تو یه رستوران واسه یه رستوران، یکی از سنسیبل ترین حس خاطرات من و پگا با هم دیگه است که یه رستوران مثل زندان بوده. یه بار دیگه گفتم بعد به خودم همینجوری داشتم فوش میدادم که من چرا دارم میام اینجا کار کنم با این شرایط و ازش خواهش میکردم که آقا به من کار بدین. و واقعا وقتی هم شما بعد از مهاجرت میای واسه شغلای اینجا اپلای میکنی، خب من اون اپلای یعنی واسه اون رستورانه خواهش کردم که به من کار بده و خدا رو شکر کار نداد و باعث شد ما بیزینس خودمون رو بزنیم تو ایران. تو ایران بسیار خودمون واسه خودمون بودیم، اصلا خیلی خوب بود زندگی. یعنی بچه‌ها و دوباره اومدیم اینجا، دوباره همون شد. دوباره من میرم به یارو میگم همون موقعی که دنبال کار میگشتم به خدا اینو بلدم اونم بلدم، بیا این کارم واسه با اینقدر حقوق، بله با همینقدر حقوقم کار میکنم، هر چقدر تو اصلا بزن تو سر من، فقط کارو به من بده. شاید باورتون نشه ما قبل از اینکه بیایم بارها و بارها تمام دوستامون، یک نفر نبود فامیل و دوست و آشنا به ما نگه که ما اگر جای تو بودیم نمیرفتیم. یعنی این جمله تن بدن منو میلرزوند. ما اگر جای شما دوتا بودیم نمیرفتیم. شما کارتون خیلی خوبه، شما تو ایران خیلی کارتون گرفته. حالا کار سوشال مدیا بود، یوتیوب بود و این داستانا و پیج اینستاگراممون بود، ویدیوهای تبلیغاتی میساختیم. پدرام برای برندهای خیلی بزرگی عکاسی فیلم برداری میکرد، تیزرایی که تبلیغاتی که درست میکرد با قیمت خیلی خوب. منظورم اینه که جزء خونمون رو داشتیم، جزء انگشت شماره ایران بودیم واقعا. 2 سال خونه خریدیم، ماشین خریدیم، سفرهای خارجی میرفتیم. حالا همه اونا رو گذاشتیم اومدیم رفتیم فرم شغلی پیدا میکنیم عین اون سالی که تو ایران هیچی نداشتیم. مثلا یارو واسه من واقعا توی یه آقا هست، واقعا اینو به شما میگم که درد دل کنم باهاتون، واسه یه شغل اپلای کردم قبل از این شغل. الانم آقا 5000 تا فالوور داشت، خب ما مثلا 500,000 تا فالوور داشتیم. بعد توی سوالایی که از من پرسیده نوشته که تو اگه بخوای از یه پرسونالیتی، از یه شخصیت قوی فیلم برداری کنی مثل من چی کار میکنی؟ اگه من اعصاب نداشته باشم چی کار میکنی؟ میخواستم بگم بابا برو بمیر، خب اصلا فیلم نگیر به درک. بعد اگه تو پرسونالیت قویه که من خب از هر لحاظی فکر کنی من از تو بزرگترم، حتی سنی هم از تو بزرگترم،
ولی واقعا به آدم فشار میاد خداییش. من نمیدونم بچهای سر کار ما این ویدیو رو میبینن یا نه، ولی واقعا من خودم تو شرکتمون برای پدرام وقتی میام سوار ماشین میشینم مغزی سابیده شدم. یعنی واقعا رئیسمون به هممون توهین میکنه. یعنی میاد وسط اتاق یهو اعصابش از جای دیگه خورده. یعنی من هر روز تو این شرکتی که هستم یه توهینی بهمون میشه که ریست میشیم و من هر روز به خودم میگم اب نداره، تو بزرگتر میشی، تو قوی‌تر میشی. بعد به همکارم میگم ببین تو چه جوری تو 3 سال اینجایی، میگه عادت میکنی. آخه چرا با این عادت کنم؟ عادت کردن بزرگترین سمه. چرا بهش میگم ببین چرا با عادت کنیم، این داره به ما توهین میکنه. من چند بار بهتون بگم این کارو کنید؟ مگه شما اینجا باغ وحشه؟ من باید همتون رو چک کنم؟ من باید کارهای همتون رو فلان؟ با آدمی زاده یه عدد 3 رو زده 4. میدونی آره مثل ایران سر کار رفتنه. یه کارمند به خاطر یه اشتباهی جلوی همه کوچیک میکنن. همه هستن 30 سال کارمندن، 40 سال کارمندن، اینا رو نمیگن، ناده نمیکنن. ولی کسی که رفته تا تاش به یه جایگاه خوبی رسیده، بیزینس خوش زده، دوباره میاد از اول از این روزای خاک خوری شروع میکنه، خیلی قوی تر میشه. بله. هیچ ایرادی نداره، قوی تر میشه. یکی دیگه حالا بله دیگه بعد از چی مهاجرت بگیم؟ من بازم تاکید میکنم من و پگاه اگه از 100 بخوایم اسکیل بندی کنیم خوشحالی از مهاجرت خودمون رو، من و پگاه بیشتر از 100 خوشحالیم از مهاجرت. و نکته‌ای که بهتون بگم، من در این مهاجرت قنچه بودم، شکفتم. پدرام همینطور و همه مهاجرا. البته پدرام خب خیلی خانواده داره، ما هم خیلی ساپورت خانواده پدرامو داریم اینجا از لحاظ مغزی و میبینیمشون، شوخی میکنیم، جاریان به من لباس از هر لحاظی پول لازم داشته باشیم ازشون قرض میکنیم. یعنی ما پشتمون یه چیزی هست که اصلا با مهاجرایی که تنها قابل مقایسه نیست. تعظیم میکنم پیش تمام کسایی که تنها با یه چمدون میان که ما هیچ حرفی راجبشون نداریم بزنیم و واقعا دمتون گرم. و ما همیشه بهتون، من بهشون فکر میکنم. یعنی به یه دختر تنهایی که دانشجویی میاد کار پیدا میکنه، تنها میخوابه، تنها غذا میخوره، فکر میکنم موهای تنم سیخ میشه. چون خودم تو مالزی 2 سال تنها زندگی کردم، مالزی هم زندگی میکردم قبل از این، خیلی از بچه‌ها میدونن. میخوام بهتون بگم که با تمام این تفاسیر به من یک عالمه چیزی اضافه شد. یعنی اگر من تو ایران بودم همون بیزینس رو داشتیم، شاید پول بیشتری فقط در آورده بودیم. پول بیشتری هم از لحاظ عددی که مطمئنا الان دیگه با نمی‌آوردیم. این گرونی فکر نکنم دیگه هیچ کسی بتونه پول زیادی در بیاره. ما هم یه کسی هستیم با همون کافی بی‌مقدار می‌خواستن چیکار. نه اینجا وقتی شما مهاجرت میکنید مقیاستون از پول در آوردن عوض میشه واقعیتش. چون دیگه پول کار نمیکنه. آره چون پول دیگه واقعا آره چیز عجیبی نیست واسه معمولی ترین شغلم هست. حالا ما تو ویدیوهای دیگه‌مون بچه‌ای که اولین بار ما رو می‌بینن، بازم بهتون میگم چون ما خیلی صادقانه، خیلی شفاف باهاتون صحبت می‌کنیم، بریم بقیه ویدیوها رو هم ببینید، بیشتر در مورد چیزای دیگه بهتون گفتیم. ولی میخوام بهتون بگم که من یک شخصیتی ازم ساخته شده که بسیار سرسختم. الان شما بیا یک مرد گنده یا یک بچه 10 ساله سر تا پای من رنگی کن و من میگم بله حق با شماست. یعنی دیگه هیچ ناراحتت نمیکنه. دیگه در هیچ وقتی تو مامان تو 2 سال ندیدی دلتنگ هیچی نمیشی، دیگه یه جوری سر میشی. میدونی چی میگم؟ وقتی مثلا دیگه 2 سال قرمه سبزی من داشتم میگفتم ما از مهاجرت خوشحالیم. نه منظورم اینه که اضافه میشه به آدم اینقدر قوی بودن. حالا از مهاجرت خوشحالی خیلی زیاد. یعنی میزنی بعد برمیگردی ایران. من واقعا حتی فکر میکنم بچه هایی که واقعا دارم به اغراق بهتون میگم، حتی 1 سالم توی استرالیا مخصوصا زندگی کنی، حتی 1 هفته دیگه نمیتونی تو ایران زندگی کنی. مرسی. چون از توی صف نون وایسادن یا توی رانندگی کردن یا توی رفتارشون یا توی بری پلیس بهت بگی رو سعیت سرت کن، اینا رو دیگه بر نمیتابیم. با خودمون میگیم چرا؟ ببین عین حقیقته. اونایی که بهتون نمیگن شاید نمیخوام، مثلا فکر میکنن شما با خبر نشید که چیه، ولی اینجا دیگه نمیشه زندگی کرد. اینجا نه اونجا دیگه نمیشه زندگی کرد چون همه چیتون عوض شده. کلا یه استاندارد آدم عوض میشه دیگه، یه زندگی دیگه ای شده دیگه. آره. و اونا هم حق دارن. من به تمام مردم ایران احترام میذارم، به تمامشون حق میدم. تمام بیشتر سختیایی که ما داریم اینجا میکشیم به خاطر چیزایی که تو ایران به ما یاد ندادن. اگه ما تو ایران آدم بهتری پرورش میافتیم
شاید بعد مهاجرت هم بهتر می‌شدیم و خیلی از نقص‌های شخصیتیمون بعد مهاجرت تازه برطرف میشه. اینکه هر چیزی رو به خودمون نگیریم، اینکه کسی رو قضاوت نکنیم. ما ایرانی‌ها خیلی قضاوت می‌کنیم، خیلی مسخره می‌کنیم. اصلا تو چش همدیگه رو مسخره می‌کنیم، به دمپایی و فلان هم یا همدیگه رو قضاوت می‌کنیم. به خاطر دیگران زندگی می‌کنیم. اینجا همکارم دارم من توی آفیسمون از 2 تا دخترمون 2 تاشون با 2 تا دختر دیگه زندگی می‌کنن، یعنی هم جنسگران، 2 تا خانومن با 2 تا خانم دیگه زندگی میکنن، پارتنرشون زنه. بیاد قشنگ تعریف میکنه، میگه 2 تا هم بچه داریم، مثلا یکیشون رفته زاییده، بعد مثلا برای من سوال بود 2 تا دختر چجوری زاییدن، بعد گفت رفتیم دونیشن گرفتیم. میاد تعریف میکنه، خیلی خوشه. تو ایران اگه یه نفر یه تمایلی یه ریزی هم به این چیزا داشته باشه، رسوایی سه عالمه، میگیرن آویزونش میکنن. میدونی اینکه خودتی، اینکه همش قشنگه. من سرسختی رو که الان هستم و دوست دارم، سختی که کشیدم و دوست دارم. به همشون میبالم، چون همشون باعث شده از من آدم بهتری ساخته بشه. هر جا سخت بود بدونید میارزه. هر جا سخت بود بدونید شما دارین دستاورد به دست میارید. میگن چیزای رایگان گرون ترین چیزا هن. براتون گرون تموم میشه اون چیز رایگانی که کسی بهتون میده. بله. وقتی بهتون رایگان میدن 1000 تا توقع پشتشه. یه چیز رایگان به دست میارید قدرش رو نمیدونید. هر چیزی که ما کشیدیم و معذرت میخوام جر خوردیم، ارزشش رو داشت. دممون گرم. اگه ارزش نداشت همین الان ما برگردیم، همون برندو داریم، همون خونمون هست، زندگیمون هست، همه چیمون هست، برمیگردیم دوباره انجام میدیم. همه کسایی هم که میرن چیزی از دست نمیدن اگه برگردن. امتحان کردن، پول درآوردن، بله خیلی چیزای جدیدی به دست میادن، با آدم قوی تری برمیگردن. بله. و الان که دیگه برنمیگردن دیگه، خیلی‌ها برنمیگردن. و اونایی که برمیگردن حالا دلیل شخصی دارن، یا خانواده‌شون مریضن، یا اتفاقاتی براشون افتاده که قشنگ نبوده. ریشه درست نشده تو گلده. آره نتونستن. بله. میدونی هر چیزی واسه همه نیست. میگه بله. مهاجرت کتی نیست که تن همه بکنی. بله. خلاصه این از داستان 2 سالگی ما. خیلی زودتر از اون چیزی که فکر کنید 4 سالگی رو براتون میذاریم، 5 سالگی رو براتون میذاریم. همیشه کنارتونیم. مرسی کنار مایید. ما واقعا میگم یکی از کورسوی امیدمون، یا اون چیزی که اون ته قلبمون همش چشمک میزنه بدون وقفه بودن شما هاست و این گروهی که دوره هم توی این کانال ساخت. آقا فرشاد، خانم غزاله، خانم آنایتا، خانم فرزانه. اسم منو نیوردم. فرزانه یه خانمی بود با اس شروع میشد، میگفت میشه اسم منو بری، من اسکرین شاتش میذارم اینجا اول ویدیو. بالاخره ما همه شما رو دوست داریم. ببخشید اگه بعضی وقتا جواب کامنت، خدای جواب کامنتاتون رو میدیم. بعضی وقتا نداریم. ما جواب آره ما جواب کامنت رو میدیم. غلط نکنید. غلط نکنید. دوستانه گفتم. خیلی از ویدیوهایی که درخواست میکنید در مورد هزینه ها بگیم، در مورد این بگیم اون بگیم، حتما به همش میرسیم. نگران نباشین. به ما زمان بدید. آره ما باید یکم زمان پیدا کنیم متاسفانه. آره ایشالله که دیگه یه روزی برسه من و پدرام جفتمون 8 صبح تا 5 بعد از ظهر سر کار نباشیم. البته اشتباه میگی. من از 6:30 سر کارم تا 6 بعد از ظهر. آره حالا 8 تا 5 یه کارمند معمولی رو گفتم، ولی حالا تا بیدار شیم و بریم و اینا تا 7 اونجا باشیم و اینا. بله. به هر حال همراه ما باشین به امید اون روزی که ما فول تایم یوتیوبر بشیم، بی وقفه براتون ویدیو بذاریم، کوالیتی و کیفیت ویدیوها رو ببریم بالاتر و کیفیت بیشتر، زمان بیشتر میخواد. الان واقعا به خاطر هزینه‌های سنگین و سال اول و جا افتادن و اینا باید سر من دیگه خیلی وقت خرید نکردم، خجالت بکش. مرسی که همراه ما بودین. دوستتون داریم. خیلی دوستتون داریم. مراقب خودتون باشین. تا ویدیوی بعد ماچ به کلتون. به همگیتون. بای بای.